عزیزان، ما باید فراموش نکنیم که هر انسان خالق اندیشه ها و رشدی شخصی خود است. هر انسان می تواند در ضمیر خودش با اندیشه های خلق نمودهش تقدیری آینده خود و نزدیکان و جمعیت و جامعه که در آن زندگی می کند تغییر دهد. برای شما یک مثالی روشن می آورم که ناپلیون هیل فرزندش وقتی که تولد شد، دکتران با او گفتند که فرزند شما معلولیت یعنی مشکلی شنوایی دارد. او رو اگر پرورش و یا تربیت نکنید شاید او تا یک عمر ناشنوا ماند. ناپلیون هیل باوری کامل داشت که به واسطه تعلیم، درس دادن، آموزش و پرورش می تواند فرزند عزیزی خویش را از این ورطه نجات دهد. او همه تلاش و کوشش خودش را انجام داد و برای فرزندش یک اسبابی که شنوایی را یعنی زیاد میکند با او خرید و فرزندش به واسطه اون اسباب توانست که شنوایی خودش را برقرار کند و در آن روز میگن خرسندی ناپلیون هیل حد و کنار نداشت و امروز فرزند او یکی از بنیانگذاران و در زمان خودش یک نفر شد که این گونه اسباب را بنیادگذاری کرد، سرپرستی کرد و به تمام جهانیان برای همه آن نفرانی که معلولیت شنوایی داشتند کمک رسانید. یعنی خودش که از درون این چیزا تجربه کرده بود توانست که دیگر همراهان خودش را هم نجات دهد و برای آنها یعنی یک نعمتی بزرگ خداوندی یعنی شنوایی را برای دیگران هدیه نماید. از این مثال روشن می شود که ما هم می توانیم که از با آن آفریده های اندیشه یعنی چگونه می اندیشیم، چگونه می بینیم زندگی را، می توانیم کارهای خوب و مثبت را برای همراهان خود، برای نزدیکان خود تحفه کنیم و به ارمغان بیاریم. یعنی انسان آفریده است که می تواند اندیشه های سالم و مثبت را خلق کند، در ضمیر خود پرورش دهد و می تواند که بدبین و مثلا با همان مفهوم هایی که در برنامه های قبلی هم گفته بودیم یعنی که نمی توان نمی شود، می تواند که دنیای خود را محدود کند و حتی هیچ خدمت و هیچ کاری را هم به جمعیت کرده نتواند. به خاطر نگریش مثبت، به خاطر مثبت اندیشی خوشبختانه امروز در جهان کتاب‌های زیاد تالیف گردیدند و ما بسیار خرسندیم که برخی از این کتاب‌ها را به زبان تاجیکی ترجمه و نشر نمودیم و یکی از این کتاب‌ها کتاب قدرت مثبت اندیشی از راندا برن، قدرت، راز و چند کتاب‌های دیگری هست که ما حالا برای شما معرفی میکنیم و باوری داریم که این کتاب‌ها میتوانند جهان بینی، نگاه و طرز فکرانی شما را دیگر کنند. ما بسیار خوشحالیم که شما برنامه ما را پیگیری میکنید و با امید ادامه زندگی شاد و مسرور بمانید.